بسیار تشکر. نوش جانتان. پس در این صورت فکر کنم از مکتب ما منصرف شدیم. بله، مکتب دیدیم. هفته نه اونجا درس میدم. از شما تشکر میکنم، شما را با زحمت ساختم. این دیگه چه قسم گپ است؟ بعد از این شکران دختر ما حساب میشه، حتی از اون کده زیادتر. خانم ترکان وقتی که این کار خلاص شد مسئله سرپرستی رو حل میکنم. نمیخوایم که این مسئولیت بالای شما بار شود. فکر کنم شما غلط درک کردین. من بسیار خوش هستم ای که مثل شکران یک دختر دارم. دیشو شما را در او عروسی دیدم. فکر کنم وقت برآمدین نی؟ بله وقت برآمدم. که تو اون نفره که در پالویتان بود کدام مشکل داشتین؟ نه،